چای میخوری؟ یه دونه چای برات بریزم؟ دستتون درد نکنه، اگه بریزین که عالیه. گفتم یه فیلم آخه بگیرم. خب بگیر. اینقدر که منظره قشنگ. این بچه ها اینجا دارن آزاد بازی میکنن قشنگ. چایمون از همه قشنگتر. کوکو عزیز، من و مادر نشستیم جاتون کنار خالی. آتیش. کنار آتیش. به جای همتون خالی. واقعا جاتون خالی. من از کنار آتش بودن، آخه ما، ببخشید من میخوام براتون یه چالش درست کنم. ما استان هشتیا که من بچه یکی از شهرستانهای استان هشتم، خواستم ببینم کی میدونه استان هشت کدوم استانه. خب ما استان هشتیا تقریبا آتش پرستیم. ما خیلی آتش دوست داریم. ما عاشق آتشیم دیگه. ما واقعا انگار ما واقعا تو آتش پرست. عشایری وقتی که 50 روز که مونده بود، یعنی 50 روز که به عید مونده، یه خرمن اینا آتش درست میکردن. تقریبا مثل حالا دیگه. آره دیگه. الان حدوداً 55 آره. روز مونده به عید دیگه. بعد آتش درست میکردن، یعنی به اندازه یک خرمن خیلی زیاد هیزم و بوته و اینا همه جمع میکردن. این اهالی آتش درست میکردن. بعد همیشه پدرم خدا بیامرز میگفت وقتی که این چیز میشه، میگیم صده سوز 50 روز به نوروز. صده رو جشن صده. آره. آها. جشن صده میگرفتن. بعد همه با هم مثلا جمع میشدن، حالا یک خمیری درست میکردن به عنوان فطیر. آها. اینو مینداختن وقتی آتش دیگه زغال میشد، اینو مینداختن به این مثلا بزرگ، یک خمیر بزرگ وسط این مهره وسط. آره. خمیر. خب که این هر کس میرفت شانس اون تو دهنش، باید اینقدر میزدنش که بگه کی بارون میاد. شکنجه مدل قدیمی بوده. آره. بعد اون نون خیلی خوشمزه میشد، یعنی همون اون نونو میخوردن خمیر رو. آره. همین الان هم درست میکنن. من دیدم عشایری رو الان هم نون میندازن تو آتیش. الان خمیر میکنن. آره. چه جالب. همه بلاگرای عشایری که من نگاه میکنم دیدم که همون موقع خمیر میکنن میندازن تو همین آتیشی، ولی دیگه آتیش همه شده دیگه، دود و چیز نداره. خیلی هم خوشمزه میشه. زغال شده. آره خیلی نون خوشمزه میشه. بعد یه نون درست کنیم مامان. نونم آره، مایه خمیر بگیریم. مایه خمیرم نمیدونم کجا گذاشتم که پیداش نمیکنم. بعد داشتم اینو گفتم که ما که الان رشت زندگی میکنم. چی شد شما اومدین رشت؟ بگین، فکر میکنم جالب من باشه. همسرم رشتی بود دیگه، خدا رحمتش کنه. خدا. خب شما چجوری با یه مرد رشتی آشنا شدی؟ گرامی. این دیگه خیلی جالبه. هر کس که منو دید همین سوال از من کرد. گفتم والا راستشو بخوای اون موقع شوهر گیر نمی اومد. منم اینقدر از سیرجان رفتم تا تبریز تا یه شوهر خوشتیپ پیدا کردم. من که دیگه تقریبا 9 سالم بود. دایم اومد سیرجان، دایم ارتشی بود. خدا بیامرزتش، خیلی دایی مهربون و خوبی داشت. منو برد تبریز. حالا دایی ها همه مهربونن، ولی چون مادر من از داییش خیلی چیزا یاد گرفته. خیلی فوق‌العاده دایی، فوق‌العاده بود. یعنی برای من یه مادر بود، پدر بود، برادر بود، همه چیز بود. بعد من برد تبریز با خودش، گفت بریم اونجا خیاطی یاد بگیری، بیای سیرجان برای خودت یه خیاط خونه بزنی. که ما رفتیم اونجا، یه خیاطی بود
استامون مرد بود، اسد آقا، خدا روحش رو شاد کنه، یادشون گرامی همشون. خیاطی شاکار. ما تقریبا مغازم خیلی بزرگ نبود، یه مغازه تقریبا بگم 20 متری ولی بالا و پایین بود. چرخا بالا بودن، ما دختران بالا بودیم، ما 7-8 تا دختر بودیم. این قدم دیگه با هم خوب بودیم و یک نفرم داشتیم، سمیه خانم، اونم دیگه دختری بود، مسن بود، ازدواج نکرده بود. اون پروگر بود، یعنی لباسی که میخواستن پرو کنن که نمیخواستن خود استامون مرد خانمو نمیخواستن. آره ایشون پرو میکرد. و دیگه ما که خونه دایم بودم شد 21 آذر. اون زمان 21 آذر جشن میگرفتن، 21 آذر روز نجات آذربایجان بود. که ولی در پادگانا باز بود، هر کس میخواست بره برای بازدید آزاد بود اون روزا. ما رفتیم، دایم ما رو برد اونجا که ما مثلا به اصطلاح تفریح بود دیگه برای ما، از نزدیک ببینیم پادگانا را. اینا رفتیم که حتی من اینم نمیدونستم. آقای منفرد ما رو دیده بود با دایم، پدر دایم نازنین میشناخت. بعدن از دایم سوال کرده بود که دایم گفتو داره خالزادمه و اینجا دیگه همین شد باعث آشنایی ما. اومدم خواستگاری و منم که تا اون موقع خودخواهی نشه، اون موقع من خیلی خواستگار داشتم، اصلا اغراق نمی کنم ولی قبول نمی کردم. یکی میگفتن قدش کوتاه، یکی میگفتن دستاش سیاه، یکی میگفتن خودش سیاه، یکی میگفتن نه نمیدونم، هر کدوم یه ایرادی میگرفتم. ولی ایشون که اومد دیدم دایم گفت چطوره؟ گفتم خودت میدونی دیگه. اینجا گفتم خودت میدونی. چه زبل. آره ولی خب خیلی خیلی خوش تیپ بودن که دیگه ازدواج ما از اونجا سر گرفت دیگه. دخترم، اولین دخترم که مهناز باشه که من هستم، در سن 14 سالگی من متولد شدن. خب چون که ویدئومون طولانی نشه با اجازهتون همینجا نگه دارین که مهناز متولد شد. درسته؟ آره حالا یادم بمونه بقیه‌شم. حالا الان میگیرم ولی الان باید ویدئومو قطع کنم، میخوام طولانی نشه که خسته نشن دوستانمون دیگه، با لذت نگاه کنن. خیلی خوبه. جاتونم خالی، یه چایی بزنیم این وسط بریکمونه.